با سلام و عرض ادب خدمت شما دوستداران و علاقمندان زبان ترکی استانبولی، اولین جلسهمون رو شروع میکنیم با صفحه 6 که در این صفحه ما حروف الفبا در زبان ترکی رو خدمتتون آموزش خواهیم داد. با زدن مثال به هر یک از این حروف الف با، بعد حروف صدادار و حروف بی صدا انواع مختلفش رو توضیح خواهیم داد، صداهاشون رو بررسی خواهیم کرد و ایام هفته، ماها و فصلها رو هم با همدیگه بررسی خواهیم کرد. قسمت اول رو شروع می‌کنیم با عنوان تکرار ادلم. تکرار ادلم یعنی تکرار کنیم. ابتدا فایل صوتی مربوط به این قسمت رو براتون ارسال می‌کنم. گوش کنید، تکرار کنید. بعد بریم هر یک از این حروف الف با رو با همدیگه ریز به ریز بررسی کنیم همراه با مثال. حروف الفبای زبان ترکی رو شروع می کنیم. اولین حرفمون در حروف الفبای ترکی حرف آ هستش. حرف آ یه دونه صدا داره، اونم صدای آ هستش. دقت کنن دوستان که بعضی از بچه ها این حرف آ رو با ای انگلیسی اشتباه میگیرن. یعنی چی؟ یعنی پیش اومده که بچه ها اینو به صورت اهم میخونند، حالا بچه های مبتدی، در حالی که غلطه، این صدای ا نداره. اصلا در ترکی ا نداریم مگر حالا در برخی از جاها، در برخی از کلمات. پس اینو به صورت آ تلفظ کنیم تنها، مثل آرابا، آرابا ماشین، آنه، آنه که نت به صورت دوتا نوشته شده، به صورت مشدد میخونیم مثل تشدید فارسی، آنه مادر، اصلان، اصلان به معنی شیره که در فارسی اصلان هم شاید شنیده باشین که از همینه، بعد تو فارسی ا میگیم، تو ترکی باید آ بگیم، اصلان. پس این حرف رو هر کجا دیدید همیشه یادتون باشه که آ بخونیدش. حرف بعدیمون حرف ب هست. حرف ب یه دونه صدا داره، اونم صدای بله، مثل بابا، بابا، بیسیکلت، بی سیکلت، بیسیکلت دوچرخه، بای کوش، بای کوش جغد. حرف بعدیمون حرف ج هست. تو این حرف هم ابتدا بچه ها اشتباه می کنند، غلط می گن، که با حرف سی انگلیسی اینم اشتباه می گیرن و یا به صورت ک می خوندش اینو می خونن یا به صورت س می خونند تو کلمات، در حالی که این در ترکی یه دونه صدا داره، اونم صدای ج، مثل جیو، جیو، جیو جیو جوجه، جیو جیو. یا مثال بعدیش جام، جام به معنی شیشه هستش، جام. یا مثال بعدی جاده، جاده، جاده به معنی خیابونه که در فارسی حالا جاده یه معنی دیگه داره، ولی جاده، جاده ترکی تو فارسی به معنی خیابونه.
حرف بعدیمون حرف چه هستش؟ چه؟ اگه دقت کنید به صورت سی نوشته میشه، پایینش یک علامت ویرگول مانندی تو فارسی داره. این حرف تو زبان فرانسه هم هستش، حالا به دوستانی که فرانسه هم بدونن، تو فرانسه صدای س میده، زبان فرانسه. ولی تو زبان ترکی صدای چه میگه، صدای چه داره، مثل چانتا، چانتا به معنای کیف، چانتا، یا چیچک، چیچک به معنای گل، چیچک، یا چنه، چنه به معنای چانه هستش، چنه. حرف بعدیمون حرف د هست. حرف د یه دونه صدا داره باز، اون هم صدای د هستش، مثل دنیز، دنیز به معنای دریا، دوداک، دوداک به معنی لب. این دنیز رو تو زبان فارسی من بیشتر حالا اسم دخترونه میدونم، یعنی یک اسم میدونم، ولی در زبان ترکی یا همون معنی دنیز اگه بخوام بدونید که چیه، به معنی دریا هستش در ترکی. دولو، دولو، دولو به معنی پره، پر، حالا یه چیز پر در مقابلش خالی. پس دنیز شد، دوداک شد و دولو شد. رسیدیم به حرف ا. حرف ا دوستان در زبان ترکی دو تا صدا داره، یکیش صدای ا هست، یکیش صدای ا. حالا کی اینو به صورت ا تلفظ کنیم و کی به صورت ا، این یه قانون خاصی نداره و باید از لغتنامه تلفظدار استفاده کنیم. اما میشه اینطوری گفت در حالت کلی اکثر اوقات، نه همیشه، اگر بعد حرف ا حرف ر قرار بگیره به صورت ا تلفظ میشه، یا اگر حرف ا در بخش پایانی کلمه قرار بگیره. یعنی چی بخش پایانی؟ اگه خاطر شریفتون باشه ما در زبان ابتدایی، اول دوم ابتدایی، کلمات رو بخش بخش میکردیم. مثلا میگفتیم مادر، مادر چند بخش؟ دو بخشه. اون در تو بخش پایانی بود، ما بخش اول بود، در بخش پایانی یا دوم. زمانی که ا در بخش پایانی کلمه ای باشه معمولا به صورت ا میخونیمش، مثل اویرتمن به صورت اویرتمن می نویسیم، ولی به صورت اویرتمن میخونیم. چرا؟ چون ا تو بخش پایانی کلمه هستش. و همچنین گفتم که اگر بعد حرف ا حرف ر قرار بگیره اکثر موقات اینو به صورت ا میخونیم. مثال ها رو ببینیم. ارکک، ارکک یعنی مرد، که قبل حرف ر حرف ا قرار گرفته، به صورت ا خونده میشه. الما، الما، سیب. اوت، اوت، بله. حرف بعدیمون حرف ف هست. حرف ف به صورت ف خونده میشه، یعنی یه دونه صدا داره، اون هم صدای ف هستش، مثل فاره، فاره یعنی موش، فنا، فنا یعنی بد، فوتبال، فوتبال یعنی فوتبال. ترکا به فوتبال دیگه فوتبال نمیگن،
مثل فارسی، مثل انگلیسی. فوتبال میگن، فوتبال. حرف بعدیمون حرف گ هست. حرف گ باز یه صدا داره، اونم صدای گ، مثل گمی. گمی به معنی کشتی. گوزل، گوزل به معنی زیبا. ببینید اینجا ا تو بخش پایانی کلمه گوزل هستش، به صورت ا میخونیم. گوزل. گنج، گنج به معنی جوان. حرف بعدیمون حرف یوموشاکه هست. حرف یوموشاکه یک حرف جالبیه در زبان ترکی که در ویس بعدی خدمتتون عرض میکنم. اما حرف یوموشاکه، ابتدا به نحوه نوشتن یوموشاکه توجه کنید. مثل اون گ نوشته میشه، خب گی که خوندیم، بالاش یک شکل کاسه مانند هستش، مثل اینکه گ سرش کاسه گذاشته. یوموشاک در زبان ترکی به معنی نرمه. یوموشاک گ یعنی گ نرم. چند تا نکته بگم در رابطه با این گ نرم یا یوموشاک گ. اینکه یوموشاک گمون در هیچ یک از کلمات ترکی به عنوان اولین حرف نمیاد، یعنی شما کلمی در ترکی پیدا نمی کنید که اولین حرفش با یوموشاک گ باشه. این بدین معنیه که یوموشاکه خودش صدایی نداره، تلفظی نداره. یعنی چی؟ یعنی این، یعنی یوموشاکه تلفظشو از حرف ما قبلش میگیره. یعنی اون حرفی که قبل یوموشاکه میاد اون تعیین میکنه که یوموشاکه چه صدایی بده. اگر قبل یوموشاکه یکی از حروف آ، ا، او، او بیاد، ما نوشتیم کشیده تر. یعنی چی؟ یعنی یوموشاکه رو خودشو نمیخونیم. اما این حروفی که قبل یوموشاکه اومدن، یعنی آ، ا، او، او، اینا رو کشیده تر تلفظ میکنیم، مثل آچ. حرف آه یوموشاکه، آه چه یعنی درخت. آچ ببینید، آچ، اون آی که قبل یوموشاکه هست اونو من کشیده تر میگم، آچ. یا مثال بعدی، یا، یا، ببینید کشیده تر. اگه یوموشاکه نباشه میشه یا، یا، ولی چون یوموشاکه هست من اون آ رو میکشم، یا یعنی روغن، یا. یا در مثال بعدی، فوتوراف، فوتوراف، فوتوراف نمیگم، فوتوراف میگم. یعنی اون اوی که قبل یوموشاکه هست اونو کشیده تر تلفظ میکنم، فوتوراف یعنی عکس. اگه قبل یوموشاکه یکی از حروف ا، ای، ا، او، یکی از این چهارتا بیاد، یوموشاکه رو این بار تلفظ میکنیم و به صورت یه تلفظ میکنیم، مثل ای رن جی، دانش آموز یا دانشجو. قبل یوموشاکی حرف او اومده و گفتیم اگه حرف او، او، ای، ای بیاد، یوموشاکی به صورت یه تلفظ میشه، میشه او رنجی، دانش آموز یا دانشجو، مثل ایتیم
ایتم قبل یومشاکه ا اومده. ایتم به معنی آموزش. یا دیل، یا دیل هم میگن. دیل یعنی نیست. قبل یومشاکه حرف ا اومده. دیل نیست. حرف بعدیمون حرف ه هستش. حرف ه تنها یه دونه صدا داره، اونم صدای ه هستش. مثل حالا، حالا یعنی فرش. هوا، هوا. ببینید دیگه اینو به صورت هوا نگیم، گفتیم آ همیشه صدای آ میده. هوا. هاووچ، هاووچ. کلمات هوا و هاووچ به فارسی نزدیکترن معنیشون. تو فارسی ما هویج میگیم، اونا هاووچ میگن. هاووچ. حرف بعدیمون حرف ا هستش. همونطور که ملاحظه میکنید داخل پارانتز نوشتیم ای خشن. چون این حرف در زبان فارسی، یعنی این تلفظ رو در زبان فارسی ما نداریم، به نحوی تلفظ من گوش کنید. ا از گلوم میگم. اما برای اینکه شما هم از گلوتون بگین به من گوش کنید. دهانمون رو ثابت نگه میداریم، دهنمون رو. خب زبونمون هم ثابت نگه میداریم، بعد لبامون هم ثابته. از گلومون این صدا رو میدیم. مثل ارمک، ارمک. یکم سریعتر. اشک، اشک. نور. الک، الک. ولر. دقت کنید که حالا 100% لازم نیست همین الان اینو یاد بگیرین، اگرچه هم یاد بگیرین خیلی عالیه ها، ولی حالا به مرور زمان کلمات بیشتری میبینید، تلفظهای بیشتری میشنوید که میتونید اینو به راحتی بگید. پس نحوه تلفظش هم یه بار دیگه میگم، دهنمون ثابت، اصلا تکون نمیخوره موقع تلفظش. زبونمون ثابته، تکون نمیخوره. لبامون ثابته، تکون نمیخوره. فقط این صدا رو از گلومون میدیم. بدین شکل. مثالش هم زدیم. حرف بعدیمون حرف ای هستش. ای مثل ایران که در زبان فارسی هم همین صدا رو داریم، مثالش هم زدیم. اما در ترکی اینک، اینک به معنای گاو. ایه، ایه به معنای خوب. ایتفایجی، ایتفایجی به معنای آتش نشانه. یه بار دیگه اینک، ایی، ایی، ایت فایجی. حرف بعدیمون حرف ژ هستش. حرف ژ دقت کنید، اینو حالا قبل توضیح دادن که بعضی از بچه ها در ابتدا در اوایل اینو به صورت ج میخونن، مثل انگلیسی. که خب باید عرض کنم خدمتشون که در زبان ترکی به صورت ژ خونده میشه. ژ که در فارسی هم داریم، مثل ژیلت، ژیلت. ژنراتور، ژنراتور. همون ژنراتوره. ژاپن، ژاپن. همون ژاپن کشوره. و به صورت ژیلت و ژنراتور و ژاپن نخونیم، غلطه. بعد این نکته هم بگم که حرف ژ در زبان ترکی یک کلمه کم کاربردیه، یک حرف کم کاربردیه و کلمات خیلی کمی برای ژ داریم ما. حالا مثلا کلمه مثل حرف ایکس
در انگلیسی که کلمات نادری براش وجود داره. عموما هم کلماتی که برای ژ هستند در ترکی کلمات بیگانه هستند، از زبانهای دیگه هستند، مثل حالا ژیلت و ژنراتور و ژاپن. حرف بعدیمون حرف که هستش. این هم حرف آسونیه، در زبان فارسی هم داریم، در انگلیسی هم داریم، که تنها یه دونه صدا داره، اونم صدای که، مثل کتاب، کتاب، کانپه، کانپه، همون کاناپه، همون کتاب، کولای، کولای، یعنی آسان، کولای. کتاب که خب نزدیکه به فارسی، کانپه هم که همونه، تو فارسی میگیم کولای، ممکنه که یه کلمه جدید باشه براتون، کولای، آسان. حرف بعدیمون حرف ل هستش. حرف ل تنها صدای ل داره در زبان فارسی، که خب در زبان فارسی هم داریم، آسونه برامون، مثل لیلک، لیلک، همون لک لک فارسیه، لامبا، لامبا، لامپ. دقت کنی به نحوه خوندن آها. لطفن، لطفن، همون لطفنه. بعد اون حرفی که بعد حرف ل قرار گرفته رو بعدا میخونیم، حالا چند دقیقه بعد. اما اون ا رو دقت کنید، بعد ف قرار گرفته، لطفن میگیم، دیگه لطفن نمیگیم، چون گفتیم بخش پایانی معمولا به صورت اخونده میشه، اکثر اوقات اه هستش. حرف بعدیمون حرف م هستش. م، حرف م یه صدا داره، اونم صدای م، م، مثل مرحبا، مرحبا، سلام، مثل ماسا، ماسا، یعنی میز، ماوی، ماوی، آبی. خب اینا چون آسونن، شما مطمئنم که میدونید، چون با زبان انگلیسی مشترکن، من ترجیح میدم که زود زود رد بشم که وقتمون گرفته نشه. حرف بعد از م حرف نه هستش. بعد دوستان دقت کنن که اینا رو به صورت ال ام ان نخونن ها. ببینید ل م ن دیگه، ال ام ان اونا مال انگلیسیه، شما دارین یه زبان جدیدی یاد میگیرین، باید تلفظ حروف الف باشم یاد بگیرین. خب حرف ن تو فارسی هم هستش، صداشم ن، مثل نینه، نینه، مادر بزرگ. دیگه اینو به صورت ناین نخونیم، عدد 9 در انگلیسی، نینه، مادر بزرگ، چون تو ترکی هرچی که می نویسیم اونو می خونیم. این هم یکی از ویژگی های زبان ترکیه. ندن، ندن، ای اولی به صورت ای خونده میشه، ای آخری به صورت ا، چون بخش پایانی کلمه هست. ندن یعنی چرا، ندن. نار، نار به معنی انار. حرف بعدیمون حرف او هست. حرف او هم ما در فارسی داریم، مثل امید، مثل، مثل حالا او، نه او که مال حرف اوه، مثل اتوبوس ها که در ترکیه هم داریم میبینیم. ببینیم مثال ها رو، اتوبوس، اتوبوس، اون اوها رو به صورت او میخونیم، اتو، اتوبوس، که عرض کردم فعلا
حرفی که بعد ب قرار گرفته یا قبل حرف سه فعلا نخوندیم، میخونیم. پس این شد اتوبوس. مثال بعدی اورمان. اورمان جنگل. اورمان بعدی اتورماک. اتور ماک یعنی نشستن، اتورماک نشستن. پس یه بار دیگه میخونم اتوبوس اورمان اتورماک. حرف بعدیمون حرف ا هستش، دقت کنید ا. این حرف امون هم در زبان فارسی نیست، نداریم. چرا؟ چون این حرف رو هم ما از گلومون تلفظ میکنیم، مثل حرف ا که یاد گرفتیم. بعد اینم بگم این نکته رو، حالا نمیدونم قبلا گفتم یا نه، زبان فارسی رو ما داخل دهنمون حرف میزنیم، ولی زبان ترکی رو علاوه بر اینکه داخل دهنمون حرف میزنیم، گاهی اوقات از گلومون هم حرف میزنیم، مثل همین استفاده از این لغات، مثل حرف ا که باید از گلو گفته بشه، مثل حرف ا که الان یاد میگیریم باید از گلو گفته بشه. اما نحوه تلفظ این حرف ا چجوریه؟ به من گوش کنید. دهنمون ثابت، زبانمون ثابت، لبامون به شکل غنچه یا دایره، بعد از گلومون این صدا رو بدیم ا ا. تکرار میکنم، زبان ثابت، دهن ثابت، لبا به شکل خونچه یا دایره، ا مثل اردک. اردک یعنی اردک. ادو. ادو یعنی تکلیف درسی. ایرتمن. ایرتمن یادتونو اینو تو یومشک که گفتم به صورت شفاهی اینجا آوردیم. حرف ا به صورت ا تلفظ میشه. ای رت من یعنی معلم، که ا آخری در ای رت من به صورت گفتیم ا تلفظ میشه، چون آخر کلمه ای رت من هستش. حرف بعدیمون حرف پ هستش دوستان. حرف پ به تنهایی صدای پ پ میده، مثل فارسی. مثال ها رو ببینیم. پکی. پکی یعنی باشه. پاتلجان. پاتلجان یعنی بادمجان. پاپان. پاپان یوموشاکه داریم. قبل یوموشاکه حرف آ داریم، گفتیم اگه آ باشه اینو به صورت کشیده تر تلفظ میکنیم، پاپان یعنی توتی. حرف بعدیمون حرف ر هستش. حرف ر به تنهایی صدای ر ر داره، مثل رنگ. رنگ یعنی رنگ. رادیو. رادیو یعنی رادیو. رسیم. رسیم یعنی نقاشی. حرف بعدیمون حرف سه هستش. حرف سه هم به تنهایی صدای س داره، مثل سو. سو یعنی آب. ساعت.
ساعت. دوستان دقت کنند، من خیلی شنیدم اینو، بچه ها در ابتدا اینو به صورت سات یا ساعت میخونن. ببینید هیچ کدوم از اینا نیست، نه ساته نه ساعته. اولا اینکه گفتیم که حرف آ همیشه صدای آ میده، پس همه اینا رو باید به صورت آ بخونیم. اما چرا نباید سات بخونیم؟ میگیم سات چون دو تا آ داریم و به عبارت باید مشدد یا کشیده تر بخونیم، سات بخونیم نه سات و ساعت. مثال بعدی صباح. صباح، صباح یعنی صبح. حرف بعدیمون حرف ش هست. به نحوه نوشتن ش دقت کنید، به صورت س و ه نمی نویسیم، یا همون اس ایچ انگلیسی. حرف ش در زبان ترکی برای خودش یه حرف مستقلیه. حرف س رو می نویسیم و پایینش یک علامت ویرگول مانندی رو میذاریم، مثل اون حرفی که ج رو می نوشتیم و پایینش علامت ویرگول میذاشتیم که میشد چه. اینجا هم علامت ویرگول رو میزنیم پایین سه که میشه شه، مثل شارک. شارک یعنی آهنگ. شارک، شاپکا. شاپکا به معنی کلاه. یا شیم دی. شیم دی یعنی الان. حرف بعدیمون حرف ته هست. حرف ته هم یه دونه صدا داره، اونم صدای ت. ته مثل تلفن. تلفن همون تلفنه. تاه تا، تاه تا همون تخته هستش. تاه تا. تشکر. تشکر یعنی تشکر. باز این کلمه رو هم، یعنی کلمه تشکر رو هم دوستان در اول تشکر میگن، یا مثلا تشکر ederim میگن تشکر ederim، که غلطه. ببینید ترک ها تشکر میگن. اگه دقت کنید دو تا که داریم، یعنی اینو باید مشدد بخونیم، مشدد تلفظش کنیم. تشکر. دوباره تشکر. حرف بعدیمون حرف او هستش. حرف او صدای او میده، در زبان فارسی هم داریم، مثل اوچاک. اوچاک یعنی هواپیما. اوزون. اوزون یعنی دراز، طولانی. اویوماک. اویوماک یعنی خوابیدن. حرف بعدیمون حرف اوه. او این حرف مثل حرف ا و حرف ا باید از گلو گفته بشه. اما چجوری؟ ببینید مثل حرف او که خوندیم بالا میگیم، اما از گلو. باز دهنمون ثابته، زبانمون ثابته. سعی کنید او رو از گلوتون بگین. او. اگه داخل دهنمون بگیم میشه او، اگه از گلومون بگیم میشه او. مثل üzüm. üzüm. ünlü. ünlü. üst. üst به معنی بالا. حرف بعدی حرف و هست. حرف و هم یه دونه صدا داره، اونم صدای و، مثل وازو. وازو یعنی گلدان.
والیز، والیز یعنی چمدان. والیبال، والیبال یعنی والیبال. حرف بعدیمون حرف یه هست. حرف یه باز یه دونه صدا داره، اونم صدای یه هستش، مثل یاتاک، یاتاک، یاز، یاز، یورگون، یورگون، خسته. حرف آخریمون در حروف الف با حرف ز هستش. حرف ز هم یه دونه صدا داره، اونم صدای ز، مثل زافر، زافر یعنی پیروزی. ظرف، ظرف یعنی پاکت. زرافه، زرافه یعنی زرافه. یه بار دیگه میخونم: زافر، ظرف، زرافه. خب دوستان گرامی، بعد از آموزش حروف الفبا چند تا نکته هم در رابطه با حروف الفبا یاد بگیریم. خب همونطور که مستحضر هستین، در حروف الفبا ما دو حرف خ و قاف رو نداشتیم، اما به جای این حروف معادل هاشون رو داریم در ترکی. مثلا اگر یه حرف خ در اسم یا فامیلی کسی بود و بخوایم ترکیش رو بگیم، به جای خ از ه استفاده می کنیم، یا به جای قاف در زبان فارسی از که استفاده می کنیم، مثل فامیلی بنده قلیزاده که فامیلی من هستش، به صورت کلیزاده میگن. یا اگه فامیلی یک کسی خانی باشه، به جاش هانی میگن. کلمات زیادی از زبان فارسی یا حال عربی وارد ترکی که شدن به همین شکل تبدیل معادلاشون شدن. مثلا خروس، ترکا هروز میگن، خ تبدیل به ه شده. یا مثلا حق، ترکا حاک میگن برای حق، یعنی قاف تبدیل به ک میشه. نکته دوم اینه که از 29 تا حرف الفبایی که خوندیم، اون حروف الفبایی که خوندیم 29 تا هستش، یعنی در ترکی 29 تا حرف الفبا داریم، که از این 29 حرف الفبا دوستان 8 تاش، 8 تاش حروف صدا دارند و 21 تاش حروف بی صدا هستند. پس در زبان ترکی ما 8 تا حرف صدا دار داریم. تو نکته سوم نوشتیم که این 8 تا حرف صدا دار به دو قسمت تقسیم میشن: حروف صدا دار خشن و حروف صدا دار نرم. دوستان حتما این حروف صدا دار خشن و نرم و یا حروف بی صدا رو یاد بگیرن، چون خیلی مهمه. جاش هم میگم کجا خیلی مهمه. پس گفتیم حروف الفبای ترکی 29 حرف داره، 8 تاش حروف بی صدا هستن، ببخشید 8 تاش حروف صدا دار هستش، 21ش حروف بی صدا هست، که از این 8 تا حرف صدا دار 4 تاش یعنی آ، ا، او، او مربوط به حروف صدا دار خشن میشه، و 4 تای باقی موندهش یعنی ا، ای، ا، او مربوط به حروف صدا دار نرم میشه. حالا ممکنه که این سوال بپرسین که اینا به چه دردمون میخورن، این حروف صدا داره نرم و خشن. انشالله در مباحث آینده که کم کم پسوندها رو میخونیم، شما متوجه خواهید شد وقتی که به یک کلمه ای اسمی فعلی پسوند بخوایم اضافه کنیم،
آخرین حرف صدادار اون کلمه رو نگاه میکنیم و بر اساس اون آخرین حرف صداداره تشخیص میدیم که کدوم پسوند رو اضافه کنیم. پس اینا خیلی مهمه. بعد نکته چهار، گفتیم که حروف بی صدا هم به دو قسمت تقسیم میشن، حروف بیواک، یا حالا اینو بیواک بگیم، حروف بیواک و حروف واکدار. حروف بیواک چیه؟ حروف واکدار چیه؟ حروف بیواک که جزء حروف بی صدا هستند، در واقع بی صدای بی صدا هم بهشون میگن. من کمی قبل میخواستم اینو بگم. یعنی چی بی صدای بی صدا؟ یعنی ببینید، حروف الفبا در هر زبانی گفتیم به دو قسمت تقسیم میشه، صدادار بی صدا. بعد از این حروف بی صداها بعضی از حروف هستند که اونا از سایر حروف بی صدا بی صدا ترند. اون حروف چیا هستند در ترکی؟ حرف ف، حرف س، حرف ت، حرف ک، حرف چ، حرف ش، حرف ه و حرف پ. 8 تا هستند. حالا میگم چرا به اینا میگم بیواک. ببینید، مثلا حرف ب جز اینا نیست، جز این 8 تا حروف بیواک نیست. ما یه دونه ب رو مقایسه میکنیم، یعنی یه دونه ب رو انتخاب میکنیم، یه دونه هم از اینجا مثلا حرف ف رو انتخاب میکنیم. این دوتا رو با هم مقایسه کنیم و ببینیم که چرا به این ب میگن واکدار و به این ف میگن بیواک. من حرف ب رو و حرف ف رو به تنهایی تلفظ میکنم، یعنی میگم که صداشون چیه. حرف ب ب، حرف ف ف. دیدید؟ حرف ف خیلی بی صدا بود از حرف ب. من گفتم ب، برای حرف ف گفتم ف. یا مثلا حرف ج با حرف س، تو حرف ج میگم ج، ولی تو حرف س میگم س. دیدید؟ حروف بیواک مربوط به اون دسته از حروف بی صدایی میشن که از بقیه بی صدا ترند. و حالا در حروف بی صدامون که 21 تا بودند، 8 تاش متعلق به حروف بیواکه که گفتم خدمتتون، ما بقیش مربوط به حروف واک داره. اما حالا چرا این حروف بیواک رو گفتیم؟ اینا به چه دردمون میخورن؟ باز اینا هم در پسوند ها کاربرد دارن که حالا من بحثش رو اینجا مطرح نمی کنم خدمتتون، انشالله تو مباحث پسوند ها مفصلا بررسی میکنیم. ناگفته نمونه که حالا ممکنه که بپرسین اون حروف چیه؟ در کنار حروف، در پایین حروف بیواک نوشتیم. بعض از بچه ها میگن که ما نمیتونیم اینا رو حفظ کنیم، تو ذهنمون نگه داریم. حالا به اینا یه رمز گذاری کردند، ورژن ترکی و ورژن فارسیش. ورژن ترکیش اولیشه و ورژن فارسیش دومیشه. اگه این حروف رو کنار هم قرار بدیم و بعد بخونیمش، میشه فستکچ شهاب. در واقع فستکچ شهاب میشه، که حالا اونو شهاب میخونیم. فستکچ شهاب یعنی شهاب پسته فروش، اگه ترجمهش کنیم به فارسی، که میتونیم به این وسیله و با نگه داشتن فستکچ شهاب در ذهنتون این حروف رو هم نگه داریم. یا ورژن فارسیش اگه کنان هم قرار بدیم میشه چسب ته کفش، چسب ته که ته میشه، کفش که کفش میشه.
و به وسیله این کد هم میتونید حروف بیواک رو در ذهنتون نگه دارید. و بعدش هم که نوشتیم ما بقیه حروف، یعنی از اون 21 که منهای 8 تای بیواک میشه، ما بقیشون متعلق به حروف واکدارها هستش. قسمت دوم کتاب رو تلفظش رو گفتم براتون و این قسمت رو رد میشیم و این قسمت رو در بالا مفصلا توضیح دادیم. اما قسمت سوممون سسلری یا ظالم صداها رو بنویسیم. اون سوزلر ترکی حروف بی صدا میشه. اونلولر در این قسمت یعنی حروف صدادار، که باز توضیحش رو عرض کردم خدمتتون و گفتیم که دو قسمت تقسیم میشن. کالن اونلولر، کالن یعنی زخیم که ما خشن میگیم در زبان فارسی، یعنی حروف صدادار خشن. کالن اونلولر. اینجه اونلولر، اینجه یعنی نرم. خود معنای اینجه به معنای نازک باریکه، ولی در فارسی ما میگیم نرم، یعنی حروف صدادار نرم. اینجه اونلولر، که خب کالن اونلولر آ ا او و او هست و اینجه اونلولر ا ای ا و او هستش. من فایل صوتی مربوط به این بخش رو براتون میفرستم، شما گوش کنید و هر حرفی رو که گفت مثل حرف ج که نوشته، شما هم به ترتیب یا به صورت افقی یا به صورت عمودی به دلخواه اینا رو بنویسید. خب وارد قسمت چهارم کتابمون میشیم. سوزجوکلری اشارتلیلم، یعنی کلمات رو علامت بزنیم. این قسمت هم یه فایل اودیو داره، شما گوش خواهید داد و کلمه درست رو علامت خواهید زد. ارنک به مثال، من ستون اول رو میخونم برای شما. دون، گون، یون، دن. این قسمت به خاطر همینه که شما و زبان آموزان حروف یا صدای حروف الفبای ترکی رو بهتر تشخیص بدن. پس شد اونی که خودش علامت زده، دون، گون، یون، دن. خب اونی که مثل او هست و نکته داره، اون به صورت او، مثل دون، گون. دقت کنید که دون و گون نگید. و اونی که اوه و نکته داره، یون، دن تلفظ میشه و یون و دون تلفظ نمیشه. من یه بار این از شماره 1 تا 5 رو براتون میخونم، بعد شما به فایل صوتیش گوش بدید و علامت بزنید. اون، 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 ال، آل، اول، ال، آس، آز، آش، آچ، بیز، پیس، بوز، پوس. خب وارد قسمت پنجم از کتابمون شدیم. سرالیالم سوزجوکلر. سرالیالم یعنی مرتبشون کنیم. سوزجوکلر یعنی کلمه ها. من یه فایل اودیو براتون میفرستم، شما بهش گوش کنید. هر کلمه ای رو که اول میگه به اون شماره 1 بنویسید. کلماتو میخونم: چیچک،
چیچک به معنی گل، آرابا به معنی ماشین، چوچوک چوچوک به معنی بچه، گازلوک گازلوک به معنی عینک، üzüm üzüm به معنی انگور، کده کده به معنی گربه، köpek köpek به معنی سگ، ev ev، تلویزیون تلویزیون، ev به معنی خانه، تلویزیون به معنی تلویزیون. قسمت ششم از صفحه شش. در این قسمت bu sözcükleri öğrenelim هستش، یعنی این لغات رو یاد بگیریم که ماها، روزها و فصلها رو در زبان ترکی میخواد برامون آموزش بده. من میخونم ابتدا این قسمت رو، بعد من تکرار کنید و سعی کنید که اینا رو هم حفظ باشین، علل خصوص روزها و فصلها رو. اوجاک اوجاک همون ماه دهم دی ماه میشه، در واقع از دی ماه شروع میشه اوجاک، مثل ژانویه. شوبات شوبات، مارت مارت، نیسان نیسان، مایس مایس، حزیران حزیران، تموز تموز، دو تا مه هست مشدد، آوستوس آوستوس، ایلول ایلول، اکیم اکیم، کاسم کاسم، آرالک آرالک، günler روزها، pazartesi pazartesi یعنی دوشنبه، از دوشنبه شروع میشه، salı salı، çarşamba çarşamba همون چهارشنبه است، پرشنبه پرشنبه ب پنجشنبه، جمعه جمعه، جمارتسه جمارتسه، پازار پازار، مفسیملر فصلها، ایلک بهار یعنی بهار، از بهار شروع میشه، ایلک بهار، یاز یاز، تابستان، سون بهار سون بهار یعنی پاییز، ایلک یعنی اولین، سون یعنی آخرین، بهار هم که اون بهاره، اولین بهار آخرین بهار، آخرین بهار میشه پاییز، کش کش از گلو، کش زمستان، آرابا آرابا ماشین، بالک بالک ماهی، جیو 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 جوجه، چوچوک چوچوک بچه، دده دده پدر بزرگ، الما الما سیب،
فاره، فاره، موش، گمی، گمی، کشتی، آج، آج، درخت، هستانه، هستانه، بیمارستان، اشک، اشک، نور، ایچجک، ایچجک، نوشیدنی، ژیلت، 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 اصلاح کننده صورت، کاپه، کاپه، در، لیلک، لیلک، لک لک، ماسا، ماسا، میز، نار، نار، انار، اوکول، اوکول، مدرسه، اورنجی، اوی رنجی، دانش آموز، دانشجو، پارا، پارا، پول، رادیو، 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 سو، سو، آب، شیشه، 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 توپ، توپ، توپ. اینو خدمتون عرض کنم، منظور از شیشه بطری هستش، نه شیشه پنجره، چون به شیشه پنجره جام میگن. نه، گفتم عرض کنم که اشتباه نشه. اوچاک، اوچاک، هواپیما. اوزوم، اوزوم، انگور. والیز، والیز، چمدان. یول، یول، راه. ظرف، ظرف، به معنی پاکت یا پاکت نامه. Thank you.